سلام و درود. تو این قسمت میخوام بهتون آموزش بدم چجوری ایده‌های خلاقانه که دارید رو تبدیلشون کنید به یک پروژه هوش مصنوعی و از طریق اونها درآمدزایی کنید. به عنوان مثال به شما آموزش خواهم داد چجوری یک سیستم برنامه‌ریزی شخصی رو با هوش مصنوعی انجام بدید، هم در قالب سایت و هم در قالب اپلیکیشن. خب سلام و درود دوستان، ما میخوایم در رابطه با این صحبت کنیم که چجوری ایده های خلاقانه شما رو تبدیلش کنیم به یک پروژه محصول محور، اما با استفاده از هوش مصنوعی، نه طراحی سیستم های پیچیده و عجیب غریب. بنابراین تو این جلسه میخوایم بپردازیم به یک بیزینسی که بتونیم به راحتی اجرایش بکنیم و تبدیلش کنیم به منبع درآمد. لیستی از ایده ها رو بهتون معرفی خواهم کرد که بتونید یک ایده پیدا کنید، برسیم در نهایت به یک ایده برای تبدیلش به پروژه. خب این قراره چه مسیری رو طی بکنه؟ شما یک ایده ای دارید، به عنوان مثال سیستم برنامه ریزی. شما شاید تو ذهنتون به این فکر کرده باشید که چقدر خوب بود میتونستید یک اپی طراحی کنید برای برنامه ریزی شخصی و این رو بفروشید به کاربرهای زیادی، یا هر چیز دیگه ای. شما یک سیستم آشپزی درست کنید، شما میتونید یه سیستم برای تغذیه بدنسازی درست کنید، یا هر ایده دیگه که بعدش در رابطه با این ایده ها هم صحبت میکنیم. خب من این ایده رو دارم، چیکارش میتونم بکنم؟ توی گام بعدی میرم سراغ AI. میخوام از AI هم بهره ببرم که کل این پروژه رو، قسمت اولش رو که ساده خودم طراحی بکنم، اما بدنه و مغز اصلی انجام این پروژه رو بسپارم به یک AI. این AI قرار من برنامه نویسیش کنم آیا نه؟ میخوام با یک API کارم رو راه بندازم. من یک API خیلی ساده از AI استودیو میگیرم. حالا که چجوری باید API بگیرید، میتونید به راحتی سرچ کنید API کی، این AI استودیو که مرجع اصلی هوش مصنوعی گوگل هست. میتونید API رو خیلی راحت با فشار یک دکمه بگیرید. حالا فرض کنیم این API هم دارید. زمانی که این API رو دارید میتونید کل این پروژه رو باش کار بکنید، دیگه نیازی به سیستم دیگه نداریم. توی جلسات قبل آشنا شدیم با پلتفرم هایی که برای طراحی وب اپلیکیشن ها خیلی مفیدن. به نظر من مناسب ترینشون لاویبل بود که اینجا هم از لاویبل استفاده خواهیم کرد. این لاویبل ما کمک خواهد کرد که پلتفرممون رو یا وب اپلیکیشنمون رو بسازیم، اما با استفاده از هوش مصنوعی میخوایم مسیر رو طی بکنیم. این API رو میدیم به همین وبی که میخواد لاویبل برامون بسازه. حالا اینکه چیکار باید لاویبل برامون بکنه، همونم به صورت پرامپت میتونیم دستی بهش بدیم و اینکه بتونیم دستی هم بهش اطلاعات خوبی بدیم که اون طراحی رو خوب براش توضیح بدیم که انجام بده. اینم با یک هوش مصنوعی دیگه استفاده میکنیم مثل چت جی پی تی. پس بنابراین ما به عنوان یک آدم ایده محور و میخوایم از سیستم های هوش مصنوعی مختلف به نفع خودمون استفاده کنیم. پس از 3 تا هوش مصنوعی تو اینجا شد ابزار کار ما برای این قضیه. لاویبل که خودش یه هوش مصنوعی جدایی داره، یکم چت جی پی تی برای هم فکری، API گوگل هم که هوش مصنوعی هست هم برای این کار میگیریم که کل پروژه رو اساسا قرار اون مدیریت بکنه و انجام بده برام. وبو که ساختیم، بعد میخوام یک گام حرفه‌ای بردارم. لاویبل یک هاست و دامنه رایگان بهتون میده و میتونید ازش استفاده بکنید. یعنی یه URLی داره، اون URL همه جا به کارتون میاد، میتونید از اون به صورت فری استفاده بکنید. اما تو اون URL خب مشخصات لاویبل هست و معلومه که دارید از این استفاده میکنید. حالا فرض کنید که میخواید یه سایت بسازم به اسم ali.com. من میخوام این پروژه رو بیارم روی این دامنه خودم و میخوام هاست خودم رو داشته باشم، نمیخوام از اون استفاده بکنم. ممکن این پلن پولی داشته باشه، از من وجه اشتراک بخواد بعد از این مدتی. خب میخوام اختصاصی به اسم خودم باشه. اینم بهتون آموزش میدم، چون این برای راه اندازی کار خودمون لاجرم نیاز داریم به هزینه هاست و دامنه. من از مناسب ترین قیمتش رو بهتون معرفی خواهم کرد، هم برای هاست هم برای دامنه. خب اگر فری بخواید که این رو دارید. خب حالا اگر بخواید حرفه‌ای تر پیش برید، این چیزایی هست که خودم پیدا کردم، یعنی نه وابستگی دارم از لحاظ مادی به اونها،
من نشون میدم که 180,000 تومان این پروژه رو هم هاست هم دامنه. این دقیقا بریم بهتون نشون میدم که چجوری اتفاق میفته. توی گام بعدی حالا فرض کنید وب اپلیکیشن رو حالا چه فری چه پولی شد استفاده کردم. من حالا میخوام چیکار کنم؟ میخوام این رو یه APK ازش در بیارم. یه سایتی هم بعدش بهتون معرفی خواهم کرد، یه وبی بهتون معرفی میکنم که URL وب رو بهش بدید و توی خروجی APK بهتون به صورت فری تحویل بده. حالا این APK کجا به دردمون میخوره؟ دو تا سایت خیلی خوب برای درآمدزایی APK، یکی کافه بازار هست که برای ایرانی ها میتونه خیلی مناسب تر باشه اگه میخواید فارسی کار بکنید. اگر میخواید تو بستر جهانی کار بکنید و امکاناتش رو دارید، خب گوگل پلی مناسب ترین گزینه هست. بنابراین خواهیم رسید به APK. یه لیستی هست از ایده ها. مثلا چی؟ میتونید یک اپ بسازید بابت در حیطه مدیریت فردی، میتونید اپ خودکارسازی عادت ها رو، یا اگر کتاب خرد عادت ها رو خونده باشید میتونید بر اساس متد اون شما یک لیستی از عادت هایی که هر کسی تمایل داره اونها رو توی برنامهش قرار بده، مثلا عادت به مطالعه کتابی هر چیز دیگه ای، این رو میتونید در بستر نرم افزار و اپلیکیشن در اختیار مخاطباتون قرار بدید. یکیش اینه برای برنامه‌ریزی های مختلف، برای برنامه غذایی و ورزشی. مثل چی؟ اگر توی کار بدنسازی هستید میتونید برنامه غذایی که میخواید به کاربرهاتون بدید این رو بدید به اپلیکیشن و هوش مصنوعی طبق متدی که خودتون براش توصیف میکنید این رو براتون بسازه برای کاربرهاتون و از این راه هم کسب درآمد کنید. یک ایده بسیار خوبه. توضیحاتی بدیم برای اینکه یک پرامپت فارسی بنویس برای ساخت وب اپلیکیشن با تم زیبا انتخابی خودت که جذاب باشه و صفحه با تم سه‌بعدی باشد، برای اینکه دو صفحه هم داشته باشه. توی صفحه اول اطلاعاتی از کاربر بگیرد مثل نام و لیستی که تعدادی از کارهای مخاطب را شامل می باشد که می تواند به دلخواه مخاطب هر تعدادی کار باشد. حالا من توضیحاتم رو تکمیل می کنم در رابطه با همینه، چیز خاصی نیست، همین توضیحات رو کاملترش می نویسم و یک کد API هم از جمنای بگیرید حتما، AI استودیو، و اینجا بهش بدید خب که بر اساس این با هوش مصنوعی ارتباط برقرار کنه. میخوام یه پرامپت فارسی برام بنویسه شامل همین توضیحات اما به صورت خیلی اصولی تر. این توضیحات رو بهم بده در رابطه با همین پروژه. خب حالا توضیحات رو برام نوشته اینجا کامل، میتونم اینو کپی کنم و اینو داشته باشم حتما. بعد بهش بگیم که برای این پروژه طراحی یک تم در قالب تصویری زیبا، هیجان انگیز، فضایی و اکشن طرحش رو بنویس. یه پرامپتی میخوام بهم بده، یه پرامپت تمیزی از تم همین پروژه که به این پروژه هم بخوره. با این توضیحات تمی هم ازش بگیرم پرامپتشو. خب پرامپت انگلیسی رو کپی کنید، بیاید توی AI استودیو قسمت بنانا که تازه ساخته شده توسط AI استودیو ببینیم چه جوریه، خیلی تعریفش میکنن. خب بره تو پروسه ساخت. بله یه تصویر خیلی زیبا و مهیج برام ساخت، اینو دانلودش کنید تصویری که براتون ساخته. حالا بیاین توی لاویبل، اینجا در ابتدا این تصویر رو بهش بدید با استفاده از هم به اضافه پایین، روی این به اضافه کلیک کنید و تصویر رو از همونجایی که دانلود کردید بهش بدید این تصویر رو و همون توضیحاتی هم که چت جی پی تی بهتون داد اینجا پیستش کنید تا بتونیم یه پروژه حرفه‌ای رو ازش بخوایم برامون بسازه. خب میره توی پروسه ساخت تا مدتی طول میکشه تا آماده بشه. ببینیم وب اپلیکیشن ما به چه صورتی در اومد. البته لاویبل از همشون بهتر بود که من انتخابش کردم. بسیار خوب، برنامه ما ساخته شد، خیلی زیبا قشنگم هست
برنامه‌ریز هوشمند اسمش. حالا بریم اینجا تستش کنیم چجوریه. اسمو میذارم سامان. یه سری کار میخواد بهش بدم: مطالعه کتاب، ورزش بدن سازی، افزودن بزنید و پروژه برنامه نویسی به اضافه مهمانی. خب بزنید روی ساخت. بله خیلی زود این برنامه رو خیلی عالی برام ساخته و میبینید که با تمام جزئیات از صبح برام برنامه نوشته. برنامه 7 روزم برام نوشته چون 7 بهش داده بودم، عدد 7 رو. بعد کامل از صبح برام نوشته، مثلا خوردن صبحانه، چیزای دیگه، و هر کدوم که روش کلیک کنید تیک میزنه و درصد پیشرفتم پایین مینویسه. خیلی زیبا و عالی. همین رو میتونید بدید به کاربر که بتونه ازش استفاده بکنه و بچه اشتراکی ازش دریافت کنید. خب اینجا کانکتش کنیم به گیت هابمون. اینجا روی کانکت پروژکت کلیک کنید تا دسترسی بهتون بده به گیت هاب. اینجا من خب چون کانکت شدم یه بار دسترسی برام وجود داره، میزنم و این لینکی که بهم میده رو کپی میکنم. این لینک همون لینکی هست که کل پروژه رو توی گیت هاب من قرار داده و کل جزئیاتش هم اینجا هست. این لینک رو کپی کنید. الان پروژه روی گیت هاب هم قرار گرفته و میخوام دانلودش کنم روی سیستم خودم. بنابراین توی کامند ویندو توی همین آدرس بنویسید گیت کلاون، آدرس رو پیست کنید، اینتر رو بزنید. الان کل پروژه رو تو همین آدرس دانلود کرد به اسم پلن پارادی. پروژهش رو اینجا میبینید. بله پلن پارادی همین کل همین پروژه است که اسم پروژه رو خودش گذاشته. من این پوشه رو اگر باز کنم محتویاتش وجود داره. حالا اسم پوشه رو من کپی میکنم، cd اسم پروژه رو اینجا پیست میکنم تا بره تو همین آدرس. بعد اینجا npm رو اینستال کنید تا شروع کنه به نصب و دانلود نود جی اس توی همین آدرس، یعنی توی آدرس لوکیشن پروژهتون نود جی اس رو نصب میکنه. اوکی، بعد از که نصب کرد npm run build رو بزنید، اینتر. خب از پروژهتون اکسپورت میگیره در قامت سایت، یعنی HTML، CSS و جاوا اسکریپت. حالا برید توی پوشه اصلی که این پروژه داخلش هست، یک فایل بهتون داده به اسم دیست. خب این کل پروژهتون در قامت HTML و CSS اینجا وجود داره. از این باید استفاده کنیم برای هاستمون و اونجا اون پروژه رو بخوایم ازش استفاده بکنیم. خب بریم قیمت هاست رو بررسی کنیم. سرچ کنید خرید هاست تلگرام. من میخوام ارزون ترین هاست رو واردش بشیم. توی اولین سایت که معرفی میکنه پلن 2 گیگیش قیمتش هست 140,000 تومان. قیمت پلن 500 مگابایتیش 58,000 تومان. خب این سایت کاری به من نداره، من نه مالکش هستم نه چیز، نه قراردادی دارم قیمت رو میخوام براتون در بیارم که چه میزان هزینه نیاز است. پلن 1 گیگیش اوکی هست برای کار ما. بعد برین خرید دامنه رو سرچ کنید، قیمت دامنه رو بررسی کنیم. خب 55,000 تومان برای 1 سال دامنه داتای آر هست. حالا من یه هاستی دارم، حالا وارد سی پنلش میشم و مراحلش رو خیلی ساده بهتون میگم. وارد هاستم میشم و توی قسمت فایل منیجر کلیک میکنم. این فضای هاست منه، در واقع لوکال هاست منه. توی قسمت پابلیک HTML کلیک میکنم، اینجا آپلود رو کلیک کنید و خب فضایی برای من قرار میده که بتونم فایلامو اینجا بذارم. من کل همون پروژه رو که بهتون نشون دادم HTML و این جریانا زیپش کردم، این رو اینجا درگ اند دراپش میکنم تا وارد همین فضا بشه، وارد هاستم بشه و اینجا اکسترکتش میکنم به همون موقعیت پابلیک آندرلاین HTML. خب باید حتما اینجا قرار بگیره. حالا یه جای دیگه است، من مجددا مجبورم اینو کپیش کنم توی همین فضای پابلیک HTML. توی دامنم که وارد بشم میبینم بله این پروژه اینجا قرار گرفته. و حالا بریم برای تستش. نام رو
اینجا یه اسم میذارم و یه چند تا کارم بهش بدیم. مطالعه مثلا، ورزش، بزنیم روی ایجاد. بسیار خوب، میبینید که به همین راحتی این قضیه رو اوکی کرد و مشکلی نداره. این روی دامنه خودمه، روی دامنه اصلی سایت خودمه. بعد از این وارد وبینو تو اپ بشید، این سایت استارت رو کلیک کنید. خب اینجا یو آر الی ازتون میخواد، همین آدرس دامنه‌تون رو بهش بدید که اینجا این هست. اگر روی لاویبل هم دارید، اونجا آدرس لینک پریویوی اونجا رو کپی پیست کنید اینجا. بعد اینجا خب نامم ازم میخواد، می‌نویسم پروگرام اپ. روی میک کلیک کنید، میک اپ. لاگین میخواد ازم که باید رجیستر کنید ابتدا. خب روی میک اپ که کلیک کنم، بعد از یک مدتی که طول میکشه شروع میکنه به ساختن اپلیکیشن همین پروژه. این نسخه فریشه در واقع. خب برام ساخت، همین اولی هست. من روی دانلود فری رو میزنم تا فایلش رو برام دانلود کنه. فایل زیپ رو باز کنید و توی این پوشهه فایل APK که اینجا میبینید خود همون اپلیکیشنه. حالا من اپلیکیشن رو براتون باز کنم توی فضای موبایل هم. اینم که بازش کنم میبینید توی فضای موبایل هم با اون شکل هست. حالا تستش کنیم. نام رو وارد کنید، امیر حسین مثلا. یه کارم بهش بدیم، درس خواندن و ورزش. خب بریم برای ساختش، بزنیم روی ایجاد، ببینیم این چطوریه. اینجا هم اوکیه، برام ساخت و داره از همون فضای سایت هم استفاده میکنه. این اپلیکیشنه بر بستر وبسایت خودمه، یعنی اون وبسایت رو آورده توی اپلیکیشن تبدیلش کرده به APK. چیز خاصی نیست. و اینجا تیکم بزنید میبینید که با موفقیت مراحلش داره انجام میشه و درصد پیشرفت هم مینویسه. خب این اپلیکیشن تقریبا اوکیه و فعلا برام قابل قبول هست.